سینمای وسترن، فیلمای وسترن، رسیدیم بهش. توی این قسمت میخوام بهتون تاپ 10 بهترین فیلمای وسترنی که بین سالهای 2000 تا 2024 ساخته شده دقیقاً توی این 25 سال معرفی کنم. پس برو بریم. خوش اومدید به مووی دیلر. بله، این بار خودم یه لیست براتون درست کردم از فیلمایی که به نظر من بهترین فیلمای وسترن قرن 21 هستن. یه تاپ 10 به مناسبت این 25 سال. فیلمای وسترن که بهترینشون بین دهه 30 تا دهه 60 میلادی ساخته شدن عالی بودن. هرچی از اون زمان گذشت کم و کمتر شد و الان تقریبا بیرمق شده و مرده. ولی فیلمایی هستن که ارزش چندین بار دیدن رو دارن. فیلمایی که توی همین 25 سال اخیر ساخته شدن. کم هستن ولی عالیه. به انتخاب خودم این 10 تا رو بهتون معرفی میکنم از شماره 10 به شماره 1 با ذکر یک نکته خیلی مهم. 3 تا فیلم Revenant, There Will Be Blood و No Country for Old Men به دلایلی توی این لیست نیاوردمشون. پس برو بریم تاپ 10 بهترین فیلم‌های وسترن. فیلم شماره 10 نایتینگیل، بلبل، محصول 2018 به کارگردانی جنیفر کنت. این فیلم بیشتر از این که یه وسترن کلاسیک باشه یه درام تاریخیه. یه فیلم تلخ و خشن. داستانش درباره زنی جوونه که دنبال انتقام و عدالت میگرده توی استرالیا و اوایل قرن 19. چیزی که نایتینگیل رو خاص میکنه نگاه زنانه و انسانی به خشونته. جنیفر کنت نشون میده وسترن فقط مردای کابوی نیستن. اینجا یه زن و یه بومی استرالیایی کنار هم قرار میگیرن و این ژانر رو زیر و رو میکنن. بله، نایتینگیل فیلم شماره 10. فیلم شماره 9 The Power of Dog، قدرت سگ، محصول 2021 به کارگردانی جین کمپیون، کارگردانی که به خاطر همین فیلم اسکار بهترین کارگردانی رو گرفت. کمپیون از اون کارگردانایی که نگاه شاعرانه و روانکاوانش رو میاره وسط و وسترن رو به کلی میشکونه. فیلم درباره دو برادره که یه مزرعه بزرگ دارن. وقتی یکی از برادرها ازدواج میکنه همه چیز زیر سایه برادر دیگه با بازی بی‌نظیر بندیکت کامبربچ تغییر میکنه. اینجا خبری از دوئل و سرقت قطار نیست، خشونت درونیه. پاور آف داگ درباره مردای سنمیه، درباره نقابیه که مردا توی اون دوره میزدن و زخمایی که پشتش پنهون میموند. به نظرم جین کمپیون ثابت کرد که فیلم وسترن میتونه مدرن و امروزی هم باشه. بس فیلم شماره 9 ما The Power of Dog. فیلم شماره 8 بریمستون، محصول 2016 به کارگردانی مارتین کولهوون. بریمستون یه وسترن اروپاییه که به شدت تاریک و پر از وحشته. ماجرای زنیه که گذشته خیلی تلخ داره و سعی میکنه از دست یک کشیش شیطانی با بازی فوق‌العاده گای پیرس فرار کنه. فیلم ساختاری اپیزودیک داره و لایه به لایه گذشته شخصیت اصلی رو برملا میکنه. این فیلم نشون میده وسترن فقط آمریکایی نیست. میشه از زاویه اروپایی هم رفت سراغ خشونت مرزها و نتیجهش میشه فیلمی که هنوز بعد از تماشا فراموشت نمیشه. یکی از قدر نادیده ترین فیلم های وسترنی که توی این سالها ساخته شده. بله، بریمستون، فیلم شماره 8. فیلم شماره 7 بون تاماهاک، استخوان تاماهاک به کارگردانی اس کریگ زلر. اینجا ترکیب عجیب میبینیم، وسترن و فیلم ترسناک. داستان گروهی مرده که برای نجات چند اسیر به سرزمین قبیله وحشی میرن. اولش مثل وسترن کلاسیک شروع میشه ولی بعد ناگهان میره سمت ژانر وحشت، اونم از نوع خیلی خشن و تکون دهنده. بون تاماهاک به ما ثابت میکنه که ژانر وسترن میتونه با ژانرهای دیگه هم تلفیق بشه و یه فیلم خوب از کنارش در بیاد. همین جسارت باعث شد که من اسمش رو توی این لیست بذارم. بله، فیلم شماره 7 ما بون تاماهاک. فیلم شماره 6 Hell or High Water به کارگردانی دیوید مکنزی، محصول 2016. این فیلم یه جور وسترن مدرن حساب میشه. داستان دو برادره که برای نجات مزرعه خانوادگیشون بانک میزنن. از اون طرف یه پلیس قدیمی و سمج با بازی عالی جف بریجز دنبالشونه. فیلم پر از ریتم، پر از دیالوگای جذاب و لحظه‌های احساسیه. چیزی که به این فیلم ارزش داده اینه که به جای نشون دادن این دشتای بی‌پایان امریکایی، فقر، عدالت، بله،
میره سراغ این دوتا مقوله و یه وسترن مدرن عالی برات درست میکنه. بازیگرا عالی، به ویژه جف بریجز و کریس پاین و کارگردانی دیوید مکنزی. اسمشو سر زبون انداخت. فیلمی که لایق بودن توی این لیست هست. بله، هل اور های واتر. فیلم شماره 5. بله، مگه میشه لیستی درست بشه و برادران کوئن نباشن؟ تصنیف باستر اسکراگز. به خاطر این بود که من فیلم نو کانتری فور اولد من رو از توی این لیست خارج کردم، چون دوست داشتم که یه فیلم فقط از برادران کوئن توی این لیست باشه. و چه فیلمی بهتر از این فیلم، فیلمی که به غایت وسترن. این یکی مجموعه اپیزودیه، 6 داستان کوتاه، هر کدوم با حال و هوای متفاوت، از یک کابوی آوازخون که سریع‌ترین تیراندازه تا ماجرای مرگ و تنهایی. کوئنا اینجا با طنز سیاه و نگاه فلسفیشون کل تاریخ وسترن رو توی یه فیلم جمع کردن. به نظر من این فیلم یه ادایدین محترمانه و مدرن به ژانر وسترن، هم کمدی هم تراژدی و یه جور خداحافظی با ژانر وسترن. فیلم شماره 5، تصنیف باستر اسکراگز. یه نکته خیلی مهم قبل از اینکه بریم سراغ بقیه فیلم‌ها، برای درست کردن هر کدوم از این ویدیوها زحمت زیادی کشیده میشه، چه خود من چه کسایی که کمکم میکنن پشت صحنه. پس خواهش میکنم ازتون به دوستاتون معرفی کنید، لایک، سابسکرایب، کامنت یا هر جوری که میتونید از ویدیو حمایت کنید. قدردانتون. بریم برای فیلم بعدی. فیلم شماره 4، 3 و 10 دقیقه به یوما، به کارگردانی جیمز منگولد، محصول 2007. هر کاری کنی، هر جوری به قضیه نگاه کنی، نمیتونی 3 و 10 دقیقه به یوما رو از توی این لیست حذفش کنی. رتبه 4 رو دادم بهش. یکی از بهترین وسترنایی که ساخته شده و قطعاً از بهترینای قرن 21. فیلمی که خودش بازسازی یه فیلم دهه 50ایه، ولی به عقیده من از اون فیلم هم حتی بهتر شده. جیمز منگولد اینجا یه بازسازی خیلی موفق از وسترن کلاسیک دهه 50 ارائه داده. داستان درباره یک کشاورزه که باید یه خلافکار خطرناک رو به قطار 3 و 10 دقیقه به یوما برسونه. فیلم پر از تعلیق و جدال اخلاقی. بازی کریستین بیل و راسل کرو عالیه و نتیجهش این که فیلم یه حس کلاسیک و مدرن و همزمان داره. از بهترین فیلم‌های وسترنی که تا حالا ساخته شده. بازیگرا تو بالاترین کیفیت خودشه. میدونم که خیلیاتون این فیلمو دیدید و میشناسید، ولی اون کسی که ندیده آب دستشه بذاره زمین و بره و ببینه و لذتشو ببره. فیلم شماره 4 ما، 3 و 10 دقیقه به یوما. فیلم شماره 3، یه فیلم وسترنه، ولی یه فیلم وسترن متفاوت. رنگو، محصول 2011، انیمیشنی به کارگردانی گور وربینسکی. یکی از عجیب‌ترین انتخابا برای این لیست همین انیمیشنه، اما خب یه انیمیشن خالص وسترن. جانی دپ صدا پیشگی یه مارمولک بامزه رو داره که تصادفی کلانتر یه شهر میشه. فیلم پر از شوخی و ارجاع به وسترنای قدیمیه. چیزی که رنگو رو موندگار میکنه اینه که هم بچه‌ها رو سرگرم میکنه، هم برای بزرگترا پر از لایه‌های متفاوت و ارجاعات به سینمای وسترن دهه 30، 40 و 50. یه جور نامه عاشقانه به ژانر وسترن. نمیدونم راجع به این انیمیشن چی بگم. از بهترینایی که ساخته شده. صدای جانی دپ هیچ موقع بهتر از این نبود. و اینکه این انیمیشن از خیلی از فیلم‌های وسترن تره. برید و ببینید و حالشو ببرید. فیلم شماره 2، 8 نفرت انگیز، به کارگردانی کوئنتین تارانتینو. تارانتینو همیشه عاشق وسترن بوده. اینو تو همه مصاحبه‌هاش گفته. اینجا هم داستان خیلی ساده داره. 8 نفر توی کلبه برفی گیر افتادن، اما نتیجه پر از تعلیق، خشونت و دیالوگای کشنده است. 8 نفرت انگیز یه وسترن کلاسیک نیست، بیشتر یه نمایشنامه خونینه، ولی همین امضای تارانتینوییه که فیلم رو خاص میکنه. نمیدونم فیلمو دیدید یا نه. راجع به فیلم چقدر میدونید؟ از بهترینای سینمای تارانتینویی که کمتر راجع به صحبت میشه. ادای دین به تمام فیلم‌های وسترن همه سالها. یه نسخه 4 ساعته از فیلم وجود داره، 4 اپیزود 1 ساعته. اگر تونستید اون ورژن رو ببینید که داستان خیلی بازتر شده و خیلی قشنگتر و جالبتره. پایامندیش هم که دود از سرتون بلند میکنه. پس ببینید این شاهکار تارانتینو رو، 8 نفرت انگیز.
و اما فیلم اول و به نظر من بهترین فیلم وسترن ساخته شده توی 25 سال اخیر، ترور جسی جیمز به دست رابرت فورد ترسو، محصول 2007 به کارگردانی اندرو دومینیک. این فیلم به نظرم نه فقط بهترین وسترن قرن جدیده، بلکه یکی از بهترین های سینمای مدرنه. داستان رابطه عجیب جسی جیمز با بازی عالی براد پیت و رابرت فورد با بازی کیسی افلک رو روایت میکنه. قصه درباره قهرمانسازی، خیانت، تنهایی و مرگ. تصویربرداری رویایی راجر دیکنز، موسیقی غمگین نیک کیو و بازی براد پیت و بقیه بازیگرا، همه چیز دست به دست هم میده تا فیلم شبیه یه شعر سینمایی بشه. این فیلم انقدر عمیق و شاعرانه است که خیلی بعد از دیدنش دیگه نتونستن سینمای وسترن رو اونجوری که باید شاید ببینن. همونجوری که گفتم این فقط یه فیلم وسترن صرف نیست، یه شعره، یه شعر سینمایی. فیلم برداری، موسیقی، بازی‌ها، لحن، ریتم، همه چی تو اوجه، همه چی تو بالاترین حد خودشه. یکی از قله‌های سینمای وسترن. بله، فیلم شماره 1 ما، ترور جسی جیمز به دست رابرت فورد. Seems to me you have something to confess. خب امیدوارم از این لیستم راضی بوده باشید. شما برام بنویسید چند تا از این فیلم‌ها رو دیدید. اصلا به ژانر وسترن علاقه دارید یا نه؟ فیلم‌های مد نظر شما توی این لیست بودن؟ دوست دارم که نظراتتون رو بدونم. مثل همیشه لایک و سابسکرایب، زدن اون زنگوله، معرفی به دوستاتون بزرگترین کمکیه که به من میکنید. تا برنامه بعد.